منبع این ویدیو کتاب تاریخ ایران تالیف حسن پیرنیا و عباس اقبالاشتیانی. دوستان، صحبتی که راجع به اپیزودهای اولیه باید انجام بدم این هستش که صحبت راجع به 2700 سال پیشه و هیچ منبع موثق 100% برای این مورد وجود نداره و ممکنه که منابع با هم دیگه متفاوت باشن، اما بهترین کتابی رو که از دید مورخین میتونستیم استفاده کنیم کتاب تاریخ ایران حسن پیرنیا و عباس اقبالاشتیانی بود. پس امیدواریم که این کتاب مورد قبولتون قرار بگیره. همراه ما بمونید. یک هفته در میون اپیزودهای تاریخ ایران رو داریم و در اون هفته‌ای که اپیزود تاریخ ایران آپلود نمیشه سعی می‌کنیم ویدیوی متنوع و جذاب‌تری رو در خدمت شما قرار بدیم. بریم سراغ قسمت دوم تاریخ ایران، هخامنشیان. پارس‌ها قومی بودن از نژاد آریایی که تاریخ دقیق مهاجرتشون به ایران معلوم نیست. همونطور که در قسمت قبل گفته شد، مادها و پارسا چندین بار بر علیه امپراتوری آشوری با یکدیگر متحد شد. پارسا سالهای طولانی مدتی زیر سیطره آشوری ها بودند و این امپراتوری آشور بود که سالها پادشاهان پارس رو انتخاب میکرد. بعدها با شکست و فروپاشی آشوریان توسط مادها، این دفعه قدرت دست مادها افتاد و مادها روی سیاست و امور داخلی قوم پارسا دخالت میکردند و چندین سال امرای هخامنشی که ریاست داشتند دست نشانده مادها بودند. طبق گفته‌های هرودوت، پارسیا به 6 طایفه شهری و دهنشین و 4 طایفه چادرنشین تقسیم شده بودند. خانواده هخامنشی از نجیب‌ترین و اصیل‌ترین طایفه‌های پارسی بودند. این خانواده هخامنشی بود که بخش بزرگی از جهان رو برای بیش از 2 سده یکپارچه کرد و بزرگترین امپراتوری جهان تا امروز رو کوروش بزرگ در سال 550 قبل از میلاد بود که تأسیس کرد. در دوران خشایارشاه یکم هم این قلمرو بزرگترین گستره خودش رسید. همونطور که تو اپیزود قبلی براتون توضیح دادیم که گفته شد سران حکومت ماد به سمت کوروش اومدن، اینجا ما قراره بپردازیم به پیروزی کوروش به صورت دقیق‌تر. اینجا میرسیم به یک مسئله بحث برانگیز تاریخ که بین مورخین هم اختلافات زیادی است. طبق گفته بابلی‌ها و مورخین یونانی علل خصوص هرودوت، آستیاک پادشاه ماد دختری داشت به نام ماندانا. یه شب پادشاه در خواب دید که روی شکم دخترش درخت تاک بزرگی رویده که سراسر آسیا رو فرا گرفته. موقعی که اون زمان بیشتر روحانیون جامعه رو تشکیل میدادن رو به دربار خودش احضار کرد و تعبیر این خواب رو ازشون پرسید. موقع اینجوری خواب رو تعبیر کردن که ماندانا صاحب فرزندی میشه که پادشاهی بزرگی خواهد داشت و این فرزند آستیاگ رو سرنگون میکنه و فرمانروای کل دنیا میشه. آستیاگ از این مسئله به شدت ترسید و دختر خودش رو به وصلت کمبوجی پادشاه انشان یا انزان در مغرب فارس که مقر حکومتش از حکمتان دور بود و دست نشانده ماد بود در آورد. بعد از مدتی که متوجه شد ماندانا بارداره، از دخترش خواست که مدتی توی حکمتانه بمونه. به محض اینکه فرزند ماندانا متولد شد، آستیاگ که سنگدل و بیرحم بودن زبون زد عام خاص شده بود، به یکی از وزیرای خودش دستور داد که نوزاد رو به جنگلی ببره و اونو همونجا رها کنه تا طعمه حیوانات جنگل بشه. خلاصه وزیر آستیاگ کوروش رو به جنگلمان سپرد و دستور آستیاگ هم براش کامل توضیح داد. توی همین حین نوزاد جنگلمان به تازگی مرده بود. به خاطر همین موضوع با همسرش تصمیم گرفتن تا نوزاد مرده خودش رو توی جنگل بزنن و کوروش رو پیش خودشون بزرگ کنن. کوروش تا 12 سالگی توی خفا و به دور از همه بزرگ شد. کوروش کم کم توی جامعه حاضر شد و با بچه‌های وزیران دربار ماد وقتش رو میگذرد و بازی میکرد. طبق شواهد کوروش یه روزی با بچه‌ها دعواش میشه و بچه‌ها از کوروش شکایت میکنن که کوروش به ما و بقیه بچه‌ها توی بازی زور میگه. خلاصه نظر وزیران به این بچه 12 ساله جذب میشه و تصمیم میگیرن که پیش پادشاه ببرنش. آستیاگ وقتی جرأت و شجاعت این بچه رو دید به شدت حیرت زده شد و دستور دادش که تحقیقات لازم رو روش انجام بدن که پدر مادر این بچه کیه و چه کسانی هستن. خلاصه بعد از مدتی متوجه میشن که این بچه نوه خودشه. طبق گفته مورخین آستیاگ ظاهر خودش رو حفظ کرد و نشون داد که از این اتفاق خوشحاله، ولی فوراً کوروش رو با مادرش به پارس فرستاد و بعد از اون وزیری که دستور آستیاگ رو به درستی انجام نداده بود رو به وحشیانه ترین حالت ممکن، یعنی کشتن بچه و خوراندن گوشت بچه به پدرش تنبیه کرد. اون چیزی که موقعا پیش بینی کرده بودن درست در اومده بود. کوروش توی ولایت خودش
خودش بزرگ شد و راه و رسم جنگیدن و اسب سواری و تیراندازی رو یاد گرفته بود. کوروش بعد از مدتی جانشین پدرش یعنی کمبوجیه در انشان شد. بعد از اینکه کوروش به قدرت رسید از پرداخت خراج به دولت ماد خودداری کرد و به خاطر همین آستیاگ فرصت رو غنیمت شمرد و ارتش بزرگی برای تنبیه نوه سرکشش فرستاد. طبق گفته یه سری منابع میگن کوروش چند بار با آستیاگ جنگید و در اولین جنگ کوروش از لشکر ماد شکست خورد، ولی این شکست باعث نشد که ناامید بشه. در جنگ بعدی لشکر ماد به فرماندهی همون وزیری که مورد غضب آستیاگ قرار گرفته بود برای مقابله با کوروش انتخاب شد. این وزیر که اسمی در منابع تاریخی ازش برده نشده از این فرصت استفاده کرد و با کوروش هم پیمان شد که انتقام بچه‌شو از آستیاگ بگیره. بعد از این اتفاق قدرت کوروش بیشتر شد و وعده‌ای از طوایف که تحت تسلط ماد بودن با کوروش متحد شد. بعد از این جریانات آستیاگ به شدت خشمگین شد و این دفعه خودش با لشکری به پارس حمله کرد. در نهایت هم در نزدیکی پاسارگاد کوروش بزرگ ارتش ماد رو شکست داد و سپس به هیگمتانه وارد شد و پدر بزرگ خودش رو از تخت پادشاهی خلع کرد و اونو تبعید کرد. البته این حکایتی که گفته شد منبع معتبر و موثقی نداشته، ولی بارها توسط مورخین ایرانی و خارجی تکرار شده. البته این حکایت به همینجا ختم نمیشه و یک سری منابع میگن که بین لشکریان ماد و پارس هیچ جنگی صورت نگرفته و این خود لشکریان ماد بودن که آستیاگ رو تحویل کوروش دادن و از کوروش درخواست کردن که جانشین آستیاگ بشه. کوروش کبیر به پادشاهی بزرگمنش معروف که به مذهب و آداب ملل تحت تسلطش بی نهایت احترام میذاشت و به خاطر همین موضوع کلیه اقوام کوروش رو فرستاده خدا میدونستن و چه کسی بهتر از کوروش برای جانشینی آستیاگ ظالم و سنگدل. البته گفته‌های نبونید پادشاه بابل این موضوع رو تایید میکنه و منابع نقل از نبونید میگن که آستیاگ قشونی جمع کرد و به جنگ کوروش رفت، ولی لشکرش یاغی شد و آستیاگ رو گرفتن و تسلیم کوروش کردن. بعد از این اتفاق کوروش همدان رو در سال 505 قبل از میلاد تسخیر کرد. طلا و نقره و ثروت زیاد آستیاگ رو تصرف کرد و تمام غنایم جنگی رو به انشان قلمرو پادشاهی خودش برد. بعد از تسخیر و فتح همدان تمام مناطق ما تحت تسلط کوروش در اومده بود و با قدرت گرفتن روز به روز پارسی ها 3 دولت لیدیه و بابل و مصر احساس خطر کردند و درون این 3 دولت مذاکره صورت گرفت که با همدیگه همپیمان بشن و مقابل کوروش بایستن. لیدی که تو این بره از تاریخ توسط پسر آلیات یعنی کرزوس اداره میشد، این فرد لیدیه و پایتختش یعنی سارد رو به شدت آباد کرد و انقدر این شهر رونق گرفته بود که بین جوامع اون موقع این شهر رو به سارد طلایی معروف کرده بودن. مال و ثروت کرزوس انقدر زیاد بود که حکما و مشاهیر یونانی و هر کسی که به سارد دعوت میشد از تزیین و طراحی این شهر متحیر میشد. کرزوس از اونجایی که میدونست بیشتر ساکنین لیدیه اصول جنگیدن رو بلد نیستن و مستعمرات یونان در آسیای صغیر و شهرهای دیگر رو هم با خودشون متحد کردن تا در صورت لزوم از لیدیه دفاع کنن. توی همین زمان بودش که خبر سقوط ماد و قدرت گرفتن پارس توی آسیای غربی به گوش میرسید. این خبر به دولت لیدیه رسید و از این خبر وحشت زده شد. پادشاه لیدیه به این فکر افتاد که یا باید قدرت دفاعی لیدیه را افزایش بدن یا از حربه بهترین دفاع حمله استفاده کنن و خب به ایران لشکرکشی کنن. کرزوس شخصی رو به معبد دلف فرستاد که از غیبگوها کمک بگیره و آینده رو پیش بینی کنه. این شخص به نمایندگی کرزوس از غیبگو پرسید که اگه به ایران حمله کنیم چه اتفاقی خواهد افتاد. غیبگو به این شخص جواب میده که اگه پادشاه از رود هالیس بگذره دولت بزرگی منهدم و متلاشی میشه. در نهایت هم کرزوس اینطور فکر کرد که روی حرف غیبگو از دولت بزرگی منهدم خواهد شد، پارس و سپاهیان لیدیه تو این جنگ پیروز خواهند شد. به خاطر این موضوع کرزوس دست به کار شد و با اسپارت که یکی از دولت یونانی بود وارد مذاکره شد و با بابل و مصر هم متحد شد و به سمت ایران لشکرکشی کرد و منطقه مرتفعی به اسم پتریوم رو اشغال کرد. تو پاییز همون سال جنگ طاقت فرسای بین لشکر پارس و لیدیه شکل گرفت و این جنگ با دفاع و مقاومت لیدیه ها همراه شد و این جنگ تا زمستون ادامه پیدا کرد. پادشاه لیدیه به خیال اینکه هوا سرد و خیلی بعیده که کوروش به خاک لیدیه حمله کنه و همچنین دلگرم بودش که سال جدید متحدینش یعنی بابل و مصر هم خودشون رو به کرزوس میرسونن و خیلی از نیروهای نظامی خودش رو مرخص کرده بود. کوروش از این فرصت استفاده کرد و ابتدا با نبونید پادشاه بابل وارد مذاکره شد و قرارداد صلحی رو امضا کرد. بعد از اون هم به سارد پایتخت لیدیه لشکرکشی کرد و
توی همین حین کرزوس مجبور شد دست و پا شکسته لشکر نصف نیمه خودش رو جمع کنه و در نزدیکی پایتخت با کوروش بجنگه. طبق گفته‌های مورخین کرزوس ابتدا سوار نظامای خودش رو میدون جنگ فرستاد و از اون طرف کوروش از شتر در صف اول لشکرش استفاده کرد و همین موضوع باعث وحشت اسبا شد و در نهایت پارسیا جنگ رو با تسخیر سارد و لیدیه به اتمام رسوندن. به گفته هرودوت کوروش بعد از تسخیر لیدیه قصد داشت که کرزوس رو زنده تو آتیش بندازه، ولی اکثر مورخین گفته هرودوت رو صراحتا رد میکنن و گفتن که اولا آتیش برای پارسا مقدس بوده و آلوده کردن آتیش رو گناه میدونستن و امکان نداره که کوروش دستور به همچین عملی داده باشه. دوما مهربونی و رئوف بودن کوروش زبان زد همه بود و قبلتر با پادشاه مد که به شدت با احترام رفتار کرد، پس امکان نداره کوروش دست به همچین عملی زده باشه. مورخین علت همچین ادعایی که هرودوت بیان کرده رو تنفر بیش از اندازه این آدم به کوروش بزرگ میدونستن. یونانیای قدیم از نژاد هندواروپایی بودند که در تاریخ نامعلومی از طرف شمال به سرزمینی که در جنوب شبه جزیره بالخان یا بالکان که اسم یونانیش بوده وارد شدند. پلسکا تمدن قوی رو توی اونجا وجود آورده بودن که در نهایت هم در حوالی قرن دهم قبل از میلاد قومی به اسم دوریانها که یکی از اقوام یونانی بودن به شبه جزیره پلوپونس حمله کرد و باعث شدش که جمعیت زیادی از یونانی‌ها به خارج مهاجرت کنند. به همین دلیل مستعمرات یونانی توی آسیای صغیر ایجاد شد و شهرهای یونانی بعد از جنگ و جدل با لیدیه با یکدیگر متحد شدند و کنار همدیگه در صلح زندگی کردند. بعد از اینکه پارس‌ها لیدیه رو شکست دادن، یونانی‌ها به شدت ترسیدن چون میدونستن که دولت پارسیا قدرت بیشتری نسبت به لیدیا دارن و از لحاظ تمدن و فرهنگ کاملا با همدیگه متفاوتن. قبل از سقوط کامل پایتخت لیدیه یعنی سارد به دست کوروش به یونانی‌ها دستوری ابلاغ کرد که هرچه سریعتر با دولت پارسی متحد بشن، ولی یونانی‌ها این پیشنهاد رو رد کردن. وقتی که لیدیه به طور کامل توسط پارسا فتح شد، یونانی‌ها افرادی رو پیش کوروش فرستادن که دقیقاً همون قراردادی که با پادشاه لیدیه داشتن رو تجدید کنن، ولی این دفعه کوروش در جواب درخواست یونانی‌ها مثالی زد. کوروش گفت روزی نیزنی به لب دریا نزدیک شد و پیش خودش گفت اگه نی بزنم بدون شک ماهی‌ها خواهند رقصید. نشست و نی زد ولی دید اثری از رقص ماهی‌ها نیست، پس نی رو زمین گذاشت و توری برداشت و شروع کرد با تور ماهی‌ها رو گرفتن. وقتی ماهی‌ها برای زندگی و برگشت به آب تقلا می‌کردن، نیزن گفت الان دیگه بیهوده می‌رقصید، وقتی که من نی می‌زدم باید می‌رقصید. خلاصه کوروش با این مثال به یونانی‌ها فهموند که فرصت رو از دست دادن که بخوام به درخواستش پاسخ بدن. بعد از این موضوع کوروش در وهله اول قراردادی رو با شهر بزرگ میلت امضا کرد و وارد قلمرو خودش کرد و سپس تمام شهرهای یونانی آسیای صغیر و جزایر یونانی از جمله لسبوس و خیوس رو به هیته قدرت خودش درآورد و با این اتفاق بعضی از یونانی‌های این سرزمین برای حفظ جونشون به اسپارت نقل مکان کردند. کوروش بعد مدت کوتاهی به ایران برگشت و مسئولیت تسخیر بقیه قسمت‌های آسیای صغیر رو مثل فریگیه، کیلیکیه و لیکیه و بقیه مستعمرات یونانی ها رو به سردارای خودش سپرد. طبق گفته مورخین در سال 545 قبل از میلاد تمام آسیای صغیر تحت قلمرو پارسیا در اومد و کوروش برای هر شهری حاکم جداگونه انتخاب کرد که از متحد شدن و قدرت گرفتن این شهرها جلوگیری کنه. و البته طبق گفته مورخین یونانی اهالی یه سری از شهرهای یونان مثل فوسه که نخواستن تسلیم پارسیا بشن سریعا شهر رو ترک کردن و به سرزمین‌های مجاور نقل مکان کردند. بعد از تسخیر کامل لیدیه و مستعمرات یونانی‌ها، دولت‌های بابل و مصر منتظر بودند که مورد حمله کوروش قرار بگیرند، ولی کوروش به بابل توجهی نکرد و ممالکی که در مشرق پارس و ماد واقع شده بود لشکرکشی کرد. از جنگ‌هایی که در شرق صورت گرفت اطلاعات زیادی در دسترس نیست، ولی مورخین میگن که کوروش به مدت 8 سال کنار این رود شهری به اسم خودش بنا کرد و از شرق هم تا رود سند پیش رفت. بعد از اینکه در مشرق و مغرب حکومت خودش رو مستحکم کرد، توجهش رو به سمت بابل معطوف کرد. البته بین مورخین ترتیب تصرف بابل و سرزمین‌های شرقی مورد بحث قرار گرفته و یه سری مورخین هم میگن که کوروش اول بابل رو تصرف کرد، بعدش به سرزمین‌های شرقی لشکرکشی کرد.
در بابل بعد از بختالنصر 3 پادشاه پشت سر هم روی کار اومدن که عمر پادشاهی کمی داشتن. این 3 پادشاه روی هم فقط 6 سال حکومت کردن. در نهایت هم روحانیون فردی به اسم نبونید که یه تاجر اسم و رسمدار توی بابل بود به عنوان پادشاه انتخاب کردنش. نبونید شخصی بودش که به آثار عتیقه علاقه داشت و توان اداره بابل رو نداشت. اهل مملکت داری نبود و اداره مملکت رو به پسرش بالتازار سپرده بود. علیرغم اینکه پادشاه بابل از قبل با کوروش پیمان اتحاد بسته بود، ولی کوروش اعتمادی به حفظ این اتحاد نداشت. خلاصه کوروش در راه بابل و رود گینس یا همون کرخه امروزی یا همون دجله و فرات میرسه. مورخین میگن که کوروش وقتی میخواست از رود رد بشه یکی از اسب خودش رو به آب میندازه تا از اونجا عبور کنه، اما شدت و جریان آب انقدری شدید بود که اسب رو به خودش میبره. کوروش همونجا قسم خورد که سطح آب رو به حدی پایین بیاره که حتی یک زن هم بدون اینکه حتی زانوش خیس بشه بتونه از این رود رد بشه. به خاطر همین موضوع به سپاهیانش دستور داد تا نهر و مجرای فرعی در کنار رود بکنن تا آب رودخونه رو هدایت کنه و از شدت فشار آب کم کنه. این کار 6 ماه طول کشید و طبق گفته مورخین لشکریان پارسی تا تابستون مشغول به کندن راههای فرعی نهر بودند. سپاهیان ایران بعد از انجام این کار تونستن به راحتی از این رود عبور کنند و به شهر و قلمرو بابل نزدیک شدند. اینجا منابع تاریخی نظرات متفاوتی دارن. یه عده میگن که کوروش به همراه لشکرش با بابلیان جنگید، بابلیان هم خیلی زود شکست خوردن و به داخل قلعه پناه بردن، و یه عده هم میگن که کوروش به سپاهیانش دستور داد تا با مردمان بابل با مهربانی رفتار کنند و هشدار داد اگر حتی یک وسیله بی‌ارزش هم از اموال مردم بابل گم بشه به شدت تنبیه خواهند شد. طبق گفته مورخین کوروش شهر رو محاصره کرد، اما بابلیان بی‌اعتنایی کردند. البته بی‌اعتنایی به این دلیل بودش که آذوقه چند سال رو توی انبارشون ذخیره کرده بودن. نبوریدن پیش خودش مطمئن بودش که ایرانیان نمیتونن مدت زیادی رو پشت دیوارهای شهر سپری کنن و به زودی به زانو در خواهند اومد. و از این کارم پشیمون میشن و در نهایت هم به ایران برمیگردن. اما در بیرون شهر سپاهیان پارسی در حال کندن دالانهای زیرزمینی بودن و در اطراف رود حفاری کردن. اما این کار برای بابلیا خیلی عجیب بود و فلسفه این کار پارسا رو نمیدونستن. طبق گفته منابع تاریخی یک روز صبح بابلیا وقتی که از خواب بیدار شدن دیدن که هیچ کس بیرون شهر نیست و فکر کردن که ایرانی‌ها خسته شدن و به کشور خودشون برگشتن. بالتازار در قصر خودش به خاطر چنین مقاومتی که کرده بود مهمانی بزرگی ترتیب داد و برای خودش جشن گرفته بود. اما تا وقتی که مهمونی شروع شد بالتازار خبر رسوندن که بابل به صورت کامل توسط پارسی‌ها تصرف شده. البته سری منابع پرتکرار دیگه هم میگن که در اون دوران در بابل فساد اخلاق و ظلم و ستم به شدت زیاد شده بود و مردم بابل به اسیرانی که از ممالک اطراف گرفته شده بودند ظلم زیادی می‌کردند و چون موجبات سقوط بابل از هر جهتی هم فراهم بود، کوروش با لشکرکشی به بابل به راحتی این شهر رو تونست تسخیر کنه. در نهایت به هر روشی که بود مورخین گفتن که بابل به دست کوروش افتاد و بعد از تسخیر کامل همه شهرها و اقوام تسلیم شدن کوروش از جمله فلسطین و فینیقیه بود. لازم به ذکره که کوروش نسبت به ملت بنی اسرائیل که از زمان بختالنصر پادشاه گذشته بابل توی اسارت بودن به شدت با مهربانی و احترام برخورد کرد و تمامی غنایمی که بختالنصر از بیت المقدس به دست آورده بود رو به اونا برگردوند و بهشون اجازه داد که به فلسطین برن و در بیت المقدس هم معابد قدیمی که قبلتر آشوری‌ها نابود کرده بودن رو براشون تعمیر کرد. و اینطور که همیشه در تاریخ و حرفای پیغمبران بنی اسرائیل پیداست، این قوم احترام ویژه‌ای برای کوروش کبیر قائل بودن. پس این احترامی که یهودی‌ها همین الان به کوروش دارن علتش این موضوعه. یه سری از مورخین فوت کوروش رو در سال 529 قبل از میلاد میدونن که در مورد علت فوت کوروش هم منابع با هم دیگه اتفاق نظر نداره. به عنوان مثال هرودوت میگه که کوروش در جنگ با ماساژت ها که در نزدیکی دره خزر و آرال زندگی میکردن کشته شد. هرودوت در مورد این جنگ توضیحات بیشتری هم داده. به عنوان مثال گفته که کوروش از ملکه ماساژت ها خواستگاری میکنه ولی جواب توهین‌آمیزی شنیده و به خاطر همین موضوع جنگ بالا گرفت و توی این
جنگ پسر ملکه اسیر کوروش میشه و تو این اسارت پسر ملکه خودکشی میکنه و به همین امر سبب میشه که جنگ بعدی با شدت بیشتری صورت بگیره و توی این جنگ کوروش به شدت زخمی میشه و از دنیا میره و ملکه به خاطر کینه‌ای که داشته دستور میده که سر کوروش رو در تشتی پر از خون بگذارن و طی مراسمی ملکه رو به سر کوروش گفتش که تو که از خونخواری سیر نمیشی، حالا از این خون انقدر بخور تا سیر بشی. البته باید اینجا بازم ذکر کنیم که هرودوت به خاطر یونانی بودنش خواه ناخواه دچار سوگیری شده و تنفرش از کوروش رو کاملا میشه در تعاریف و توصیفاتش ببینید. یکی از مورخین معتبر غربی هم معتقده که کوروش توی جنگ با یکی از عشایر سکایی در حوالی گرگان کشته شده. در جای دیگه هم کتزیاس میگه که کوروش در جنگ با سکه‌ها زخمی میشه و به خاطر جراحت‌های وارده از دنیا میره و در نهایت هم جسم بیجان کوروش رو در پاسارگاد دفن میکنه. کوروش در تاریخ یکی از چهره‌های شاخص و شناخته شده است. موفقیت اون در شکل‌گیری امپراتوری هخامنشی نتیجه و آمیزه از هوشیاری و مهارت‌های او در دیپلماسی و نظامیگریه و همچنین خلق و خو و داشتن دانایی و درایت کامل در کشورداری بودش که باعث این موضوع شد. ایرانی از کوروش به عنوان پدر و یونانیان با اینکه کوروش کشورشون رو گرفته بود مثل یک مرد قانونگذار و قانون‌نگر می‌دیدن و یهودیان هم به کوروش به عنوان یک شخصیت مقدس احترام می‌ذاشتن. معتقدن که کوروش شاهی بود با عزم و اراده قوی که همواره این اعتقاد رو داشت که در مشکلات باید اول به عقل رجوع کرد بعد به قوه‌های دیگه و برعکس پادشاهان آشور و بابل با مردم شکست خورده به شدت با مهربانی رفتار میکرد. انقدر با پادشاهان شکست خورده با احترام برخورد میکرد که با کوروش رابطه صمیمانه و دوستانه ایجاد میکردن و تو مشکلات کوروش اون رو کمک میکردن. با مذاهب و اعتقادات ملت‌های مختلف کاری نداشت. همیشه سعی میکرد به تمامی اعتقادات احترام بذاره و طبق گفته مورخین مردم اون زمان وقتی رفتار کوروش رو میدیدن شگفت زده میشدن و اون رو مخلوق فوق‌العاده و فرستاده خدا میدونستن. اسم کوروش چه به صورت مستقیم و چه غیر مستقیم در کتاب مقدس اومده. یکی از شخصیت‌های کتاب مقدسه که ازش به عنوان منجی و نجات دهنده یهودیان نام برده شده. در کتاب مقدس نام کوروش 23 بار به صورت مشخص تاریخی ما رو در قسمت بعدی وضعیت ایران و سلسله هخامنشیان بعد از مرگ کوروش به صورت مفصل و نظراتتون رو برامون بنویسید. خیلی ممنون که هستین. تا دیدار دیگر، بدرود.